بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. اگر شما از برنامه اکسل استفاده میکنین، یکی از کارهای معمول شما اضافه کردن و حذف کردن سلول ها خواهد بود. در درس آموزشی یاد میگیرین که چگونه سلول اضافه کنیم و پاک کنیم. در قدم نخست در جدولی که من اینجا دارم نیاز هست که ستون نمبر در قبل از پروداکت داشته باشم. به میلیاز بالای ای کلیک راست ماوس میکنم و از انزرت استفاده میکنم. همچنان شما میتونید یک کار دیگر انجام بدین. کنترل زی یا اندو میکنم، میرم سوی بخش انزرت و انزرت شیت کالمز استفاده میکنم و حال که اضافه کردم نیاز هست که ما دیگه نشته کنم نمبر ان او نشته میکنم یک دو و دیگه یک دوره هم باید با دبل که ماوس تغییر بدم. شما یک چیز شاید متوجه شده باشین، هرگاه انزرت کالم استفاده کنین، چی از طریق آپشن چی از طریق رایت کلیک، همیشه انزرت نیو کالم در سمت چپ اضافه میشه. مثلا بین پروداکت و کاستمر یک ستون میخوایم، کلیک راست ماوس انزرت فشار میدم و حال دیدین که در سمت چپ اضافه شد. و اگر بخوایم پاک کنم، کلیک راست ماوس و دلیت استفاده میکنم. سوال اینجاست که یک ستون خود ما اضافه کردیم. حال کسی از ما پرسان میکنه آیا میشه که 2 ستون، 4 ستون، 5 ستون اضافه کنین؟ بله. در او صورت فرض مثال نیاز است که بین سی و دی 3 ستون اضافه کنم. در او صورت لازم است که دی و ای و اف سلکت کنم، یعنی 3 کالم سلکت کنم. کلیک راست ماوس و انزرت فشار میدم. حال ببینید که 3 کالم بین کاستمر و بین کوارتر 1 اضافه شد. طریق حذفم خیلی ساده خواهد بود. کلیک راست ماوس و دلیت استفاده کرده میتونید. در صورتی که نیاز نباشه کلیک راست ماوس دلیت. و همچنان ما شما میتونیم روی دلیت بیایم و دلیت کالمز استفاده کنیم. خب بریم سوی ردیف بخیر و حال میخوایم یک ردیف اضافه کنیم. متوجه هستین که من اینجا 3 نام در بالا دارم و میخوام در قسمت بعد 3 نام یک خانه سفید داشته باشم. پس در پایین باید کلیک کنم در یعنی ردیف پنجم و حال در انزرت میرم و انزرت شیت رو را استفاده میکنم. یعنی موضوعیت از این قرار است که شما میتونید ردیف نو اضافه کنین، اما ردیف نو همیشه در بالا اضافه خواهد شد. و اگر خواستیم حذف کنیم 2 ردیف یا 3 ردیفه، باز هم همان طریقه هست، هر دوش انتخاب کنین، در دلیت بین و دلیت شیت روز انتخاب کنین. و همچنین اگر خواستین 3 4 ردیف اضافه کنین، پس 3 4 ردیف انتخاب کنین و از طریق انزرت شیت رو استفاده کرده میتونین. کنترل زیر ما استفاده میکنم در اینجا و من میتونم از روی شارتکت هم براتون یاد بدم. اگر میخوام کالم سلکت کنم، کنترل سپیس و کنترل مثبت فشار میدم. و در صورتی که بخوایم در خانه اول ردیف اول اضافه کنم، شفت سپیس و کنترل مثبت باز اضافه کردم. در صورتی که پس میخوایم پاک کنم، کنترل منفی پاک کردن میتونم. و حال نیاز است که فقط در A1 کار کنم، پس کسر در A1 میرم، کنترل سپیس و کنترل منفی و اینا پاک کردن تانستیم. یعنی از طریق شارتکت هم به سهولت پاک کردن میتونیم. خب حال میرسیم فرض مثال کسی آمد و این اطلاعات حذف کرد، یعنی رفتیم سوی دلیت استفاده کردیم دلیت سلز و گزینه اول استفاده میکنیم که شیفت سل لفت نشده است، یعنی اطلاعاتی که اینجا هست سوی چپ حرکت کنه و اوکی ما کردیم. و حال کسی به ما میگه خیلی خوب این کار خود کردین، حالا امکان داره که پس در اینجا بیارین و شاید اطلاعات نو اینجا نشته کنم. در این صورت ما شما میریم روی انزرت و انزرت سل استفاده میکنم و حال به خاطر از اینکه پس این سمت راست حرکت بدم، شیفت سل رایت انتخاب میکنم و اوکی درچ میکنم و حال میتونم دوباره از قسمت پروداکت دوبلیکیت بگیرم یا فلش کنم طرف پایین. در صورتی که ما بخوایم فرض مثال این اطلاعات کم پایین حرکت بدم و در اینجا اطلاعات نو در بالا از اضافه کنم و شما میتونید در اینجا انزرت شیت رو استفاده کنین یا از طریق انزرت سل. اما بیاین که یکم قضیه تغییر بدیم. در اینجا کلیک راست کنم و انزرت و دوباره دیگه نمبر نشته کنم ان او و نشته کنم 1 2 3 4 5 6 و 7 و کسی به میگه که ردیف هفتم شما باید رکورد نو نشته کنید، طوری که هفته نباید تغییر بدیم. خب پس اینجا ریکارد هفتم سلکت میکنم، بریم روی انزرت سلز و این دفعه استفاده میکنم شیفت سل داون، یعنی این ردیف ها را پایین حرکت بده و اوکی درچه میکنم. یعنی هیچ نیازی نیست که ردیف نو مکمل اضافه کنم، فقط اطلاعات باید پایین بیارم و حال میتونم دوبلیکیت بگیرم و قسمی که لازم است اطلاعات دوبلیکیت کنم. اگر میخوایم که پس همی اطلاعات حذف کنم طوری که اطلاعات پایین سمت بالا بیاد، پس میریم سوی دلیت سلز و گزینه رو ببینین شیفت سل اپ نشته است و اوکی میکنم. شما میتونین که انزرت سل و دلیت سل از روی شارتکت هم کار کنین.
کنترل مثبت شما اینجا سل دارین و در اینجا اختیار دارین که پایین حرکت میتونین یا سمت چپ، مثلا شیفت سل رایت سلکت کنم انتر، میبینید که سمت راست حرکت دادم. و اگر میخوام پاک کنم کنترل منفی و باز هم شیفت سل لفت سلکت میکنم و اوکی. و همچنان در کنترل پلاس شما میتونین که ردیف نو و ستون نو هم اضافه کنین. خب این بود ویدیو آموزشی چگونه ردیف و ستون اضافه کنیم.